اگه میدونستم چه چیزایی قرار اتفاق بیفته همه چیزو خیلی متفاوت‌تر انجام میدادم. نامری میموندم، یه گمنام. اما دیگه گمنام نیستم. من یکی از تحت تعقیب ترین هکرهای دنیا هستم. میخوایم بدونیم من کیم؟ من بنیامینم و این داستان زندگی منه. اون درس سختی از کارش گرفته. ادعا میکنه که هک کردن کنار گذاشته. اون گفت که میتونه ما رو به گروه فرنز و مافیای سایبری روسیه برسونه. میخواد با تو حرف بزنه. پس شما من کی هستم هستین؟ یه دلیلی برای اینجا بودنت وجود داره. دلیلی که من به خاطرش اینجام. خب همه چیز جوری به هم متصله. هر شروعی پایانی هم داره. این داستان مجموعی از همه چیزه و من در مرکزش قرار گرفتم. تیدو، موسا، جاکو، توماسو بگیر. توماس. همیشه میخواستم یه ابرقهرمان باشم تو هم بیا. با قدرتی ماورایی. میخواستم کارایی انجام بدم که هیچ کس فکرشم نمیکرد. در واقع یه قدرت ماورایی داشتم. من نامری بودم. لباس ابرقهرمانی هم داشتم. پیتزا پارادایس، آخر رنگین کمان. هر ابرقهرمانی باید داستان خانوادگی غم انگیز داشته باشه. پدر و مادر من عنکبوتی مردن. پدر و مادر بتمن کشته شدن. پدر و مادر سوپرمن هم منفجر شدن. در حقیقت من همه شرایط رو دارا بودم. وقتی من متولد شدم پدرم به فرانسه فرار کرد. هیچ وقت اونو ندیدم. شباهتی که با مادر بزرگم دارم هم همینه. پدرش تو جنگ جهانی دوم کشته شد. تنها خاطره ای که از اون داره 3 تا پوکه فشنگ قدیمی که رفقاش از یک کشور خارجی آوردن که حتی اسمش هم نمیدونم. وقتی 8 سالم بود مامانم خودشو کشت. بهترین پیرنگ برای داستان یه قهرمان. مادر بزرگم ازم مراقبت کرد و بعدها من مراقب اون بودم. من روانشناس نیستم. اهمیتی به رویاهات نمیدم. در مورد کلی چی میدونی؟ از رابطت با فرندز بگو. چیزی که میخوای بهت میگم. اما همه جزئیات مهمن. هک کردن مثل شعبده بازی میمونه. با هر دوش میشه دیگران رو فریب داد. از وقتی 14 سالم بود همه وقتمو جلوی کامپیوتر میگذروندم. زبانهای برنامه‌نویسی رو یاد گرفتم. اولین سیستممو هک کردم. دنیایی از احتمالات پایان ناپذیر. برای اولین بار حس کردم توی کاری موفقم. تو دنیای واقعی من صفری در میان یک ها بودم. در واقع یه بیگانه، یه بازنده، یه آدم عجیب و غریب. اما تو اینترنت من حس تعلق داشتم. پناهگاهی برای آدمای مثل من. هر کسی که وقتشو تو شبکه جهانی تلف کرده، جایی که به اصطلاح بهش میگن شبکه تاریک، بقیه رو ملاقات میکنه. اینترنتی داخل اینترنت. اینجا میتونستم هر کسی که میخوام باشم. شب و روزم جلوی کامپیوتر میگذشت. بعدش تو دنیای واقعی میخوابیدم. فقط یه راه وجود داشت. ایده رو از بزرگترین الگو گرفتم.
هکرهای خوب زیادی وجود دارن، اما فقط یه قهرمان واقعی برای من وجود داشت. اسم خودش رو MRX گذاشته بود. مشخص نیست اهل کجاست. هیچ کس نمیدونست اون کیه. میتونست هر سیستمی رو هک کنه. اون یه ستاره واقعی بود. یکی از معروف‌ترین هک‌هاش حمله به یک شبکه اجتماعی بود. هیچ چیزی یا هیچ کسی رو جدی نمیگرفت. بین هکرها یه ابرقهرمان بود. من میخواستم مثل اون بشم. به سایت‌های داروخانه‌های آنلاین نفوذ میکرد تا ریتالین به دست بیاره. چرا که به ریتالین عادت کرده بودیم. نگهبان هکرها. MRX 3 تا قانون داشت. اول، هیچ سیستمی امن نیست. دوم، هدفت ناممکن ها باشه. سوم، تو فضای مجازی و واقعی خوش بگذرونید، یعنی به عبارت دیگه تفریح خودتون رو محدود نکنید. اما اینکه من الان اینجا نشستم و اینکه چرا همه چیز اینجوری شد، تنها دلیلش ماریه. هی فقط استراحت کردن طالب کسی کمک نکرده. امید رنگین کمان بالای آبشار زندگی ماست. هنوزم میخوای تو امتحان قبول شی؟ سعی کن یاد بگیری. نکنه امیدواری یکی سوالای امتحانی برات بدوزه. با سوپرمن تماس گرفتم ولی وقت نداشت. خیلی خوب. احمق. چه پرنده عجیب غریبی. پیتزا پارادایس آخر رنگین کمان. موقع مدرسه بی نهایت عاشق ماری شده بودم، ولی بعد از 10 سال هیچ کس اون پسر خلوچل ردیف آخر یادش نبود. آخ جون غذا رسید. بیار اینجا. بذارش اونجا. خیلی گرسنمه. وای من که حسابی گرسنم. من مخصوص میخواستم. خیلی خوب. اینم میشه مخصوص 34 یورو. این چه کوفتیه؟ من گفتم بدون ماهی آنچووی باشه. من واسه این پول نمیدم. اینقدر عوضی نباش اسکار. ممنون، بقیه‌اش مال خودت. چی دیوونه شدی؟ تازه اگه سوالای امتحانو گیر بیاری آقای آنچووی 100 تا دیگه بهت میده. رشته حقوق. دنیا نیازی به قهرمان نداره، اما هر روز میشنوم که مردم آرزوی دیدنشو دارن. یعنی چی؟ منظورم سوپرمنه. کارم دیگه اینجا تمومه. ممنونم. اسکار خیلی عوضی. سوپرمن وارد بشود. فرصتی پیدا شده بود تا ابرقهرمان بشم. ماری یه مشکل داشت و من میتونستم حلش کنم. فقط باید سوالای امتحانی رو براش گیر می آوردم. اون وقت تو خاطرش میموندم. عاشق هم میشدیم، ازدواج میکردیم، بچه دار میشدیم و کنار هم خوشبخت میشدیم. چی بهتر از این؟ سوالات امتحانی کارشناسی رو سرور مرکزی دانشگاه ذخیره شده بود. من فقط نیاز به دسترسی به سرور داشتم. خیلی راحت بود. اکثر هکرها فقط به سیستم نفوذ میکنن. به سیستم بدون تغییر چیزی نفوذ میکنن. اما خب بقیه از خودشون ردی به جا میذاشتن و خیلی هم یه سوغاتی چیزی با خودشون برمی داشتن میبردن. اما من سوپرمن، مرد عنکبوتی یا بتمن بودم. اینجا چی کار میکنی؟ ولی ظاهراً مثل که یه احمق بودم. نه سابقه دستگیری داری نه سابقه محکومیت. محکوم به 50 ساعت خدمات اجتماعی. به فکر زندگیت باش، همش به خودت مربوطه. — 50 ساعت خدمت اجتماعی من به معنای تمیز کردن شهری بود که اهمیتی بهش نمیدادم. نمیتونست بدتر از این باشه. دیگه حتی ریتالینم جواب نمیداد. اما همه چیز باید با یه اتفاق عوض میشد. خب واسه اینجایی میتونی حرف بزنی یا نه؟ بس نمیتونی. بذار حدس بزنم. تو یکی از اون آدمایی که فکر میکنن زندگیشون ناعادلانه است، اونایی که فقط میخوان نامرئی باشن، درست مثل بقیه جامعه. حتی تو مدرسه بقیه تو رو کتک هم نمیزدن چون که هیچ کس اهمیتی به تو نمیداد. این خیلی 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 بده. میدونی من چی فکر میکنم؟ همش یه کلاهبرداریه. مشکلات کامپیوتری. و شما؟ مال من ناقابله.
چیا بلدی ها؟ حملات دیدنس؟ باتنس؟ فیشینگ ها؟ یا فقط یه بچه اسکریپت نویسی؟ سرور دانشگاه رو هک کردم. چجوری بهش نفوذ کردی؟ بهم بگو. با زیرو دی اکسپلویت. میتونی زبان ماشین رو بخونی؟ به همین سادگی؟ اسم من مکسه. منم بنیامینم. امروز برنامه چیه؟ دارم به خودم فکر میکنم که آیا لحظه‌ای هست که همه چیزو به یک باره به هم متصل کنه. لحظه‌ای که همه چیزو عوض کنه. Später Abend ist so kranker die Gäste. Gefällt dir mein bescheidener Tempel der Dekadenz? Ha? Die Hälfte der Leute hier kenne ich nicht mal. Alles scheiß Schmarotzer. مکس کاملا برعکس من بود. با اعتماد به نفس، جذاب، یه آدم برنده. درو ببند. باشه. جریان چیه؟ خب بگو بینم اینجا چی داری ها؟ خب بذار معرفی کنم. این بنیامینه. استفان. بنیامین انگل. استفان استاد نرم افزار بود. میتونست توی هر برنامه باگا رو پیدا کنه. همیشه دیوونه پرهیجان بود و هیجان دوست داشت. دیوونگی رو دوست داشت و چیزای دیگر رو. فامیلی ندارم. پاول متخصص سخت افزار بود. با یک گیره کاغذ و مادربرد هر چیزی که بخوای برات میساخت. مثل من. اونم مادرش رو تو بچگی از دست داده بود. پدرش هم اونو به یتیم خونه سپرده بود تا رو چیزای مهمتر تمرکز کنه. اون ماهیچه‌ای که برای لبخندش لازم بوده با نافش ارجا بریدن. مکس گفت میتونی زبان ماشین رو بخونی. زبان ماشین؟ هر کسی میتونه اینو بگه، ولی چیزی نیست که اثباتش راحت باشه. یا زندان از اینجا نمیری انگل. دمشگر. پاول. راست منم بنیامینم. فقط بنیامین. خوشی از الان شروع میشه. ای واش. نگران نباشین. کلاهبرداری که نکردیم. چیه؟ فکر اینجا خونمه؟ زود باش بیا. تو اون پیک پیتزاییه نیستی؟ اما میشناسی؟ برید کنار. مهمونی اون پسر است. بزن بریم. اعلام کن شمرگتونه. دست من نزن. زود باش بیا. زود باشی بخشی بچه.
پس دلو زدی به دریا. با هر اخطاری متوقف می شدم. بعد از اون دیگه وان هستم. صبر کنین. دیگه نمیتونم ادامه بدم. خیلی خوب، بعدم ببینم تو. بیاین. کجا؟ الان به خاطر آوردمت. بنیامین انگل. معلممون تو رو فراموش کرد و تو باید با قطار به خونه برمیگشتی. خیلی جالب بود اون عصر. خداحافظ. خداحافظ. هممون میدونستیم که همچین روزی میرسه. مادر بزرگت نیاز به کمک تخصصی داره. باید بستری بشه. پیش کساییه که کارشونو بلدن. دکترها 4 سال پیش تشخیص دادن که مادر بزرگم آلزایمر گرفته. از اون موقع مثل این بود که یه پاکن نامرئی داره اونو پاک میکنه. بلیطا لطفاً آماده. فکر کردم گرفتنت پلیسا. فکر خوبی نبود که درست اولین هفته خروجی رو ببندن، نه؟ تو چه مرگت شده؟ بهتر میشه زود بهش بیا، میخوام یه چیزی نشونت بدم. بلند شو. بجم دیگه. باید همونجا میشستم، اما مثل این بود که بین ما تنابی نامرئی وجود داشته باشه. به من گفت که چطوری هک کردن رو شروع کرده. منم تمام و کمال به حرفاش گوش کردم. آدمای اون بیرون هستن که فکر میکنن امنیت دارن ولی اصلا نمیدونن چه خبره. امنیت، همه امنیت میخوان اما امنیت وجود نداره. وقتی که اینو میفهمی میدونی مثل اینه که تمام جهان رو توی بشقاب خلاصه کردی. فقط باید اونو به دست بگیری. با اینکه خیلی متفاوت بودیم یه چیز مشترک داشتیم. اول فقط تو فضای مجازی از کارا لذت نبر. دوم ناممکن هدفت باشه و سوم هیچ سیستمی امن نیست. MRX. هیچ وقت پشت کامپیوترت قایم نشو. MRX اینو از قبل میدونه. آسیب پذیری اصلی در برنامه‌ها یا سرورها نیست. انسان دلیل اصلی نقص امنیته. تو مردم رو هک میکنی؟ دقیقاً. موثرترین روش هک کردن هنر فریب دادنه. مهندسی اجتماع. انسان ذاتاً اعتماد پذیر و زود باوره. مهندسی اجتماع از این دو جز استفاده میکنه تا هر چیزی که بخوای به دست بیاری، مثل رمز عبور، ورود به سیستم، اطلاعات محرمانه. گرسنت نیست؟ اینا نگه دار. نگاه کن و یاد بگیر. خانم نوبت منه. با این چند تا دونت شکلاتی میتونم بگیرم؟ روش فروش جدیده ها؟
پول 10 تا رو بده 8 تا بگیر. احتمالا شکلاتیمون تموم شده. خب حالا که پختی؟ این فیشو کی داده؟ نه اون دختر بلنده اونجا. زود باش من گرستم کلی کار دارم. آفرین پسر خوب، عصر خوبی داشته باشی. بیا داداش. دمت گرم. باید جسور باشه تا دنیا رو انگشتت بچرخه. همین الانشم دیر کردم. آماده ای؟ زود باش بیا بریم. ولی آخه کجا داریم میریم؟ بیا. بیا تو. چرا اونو آوردی؟ تو که نمیدونی میتونیم به اون اعتماد کنیم یا نه. قبلا که دیدی چه کارایی بلده. خودت برونش. زیادی بزرگش نکن. برمیگردونیمش. با این قیافه که نمیتونی وارد چی. چرا به اون میرسی؟ چیه حسودیت شد؟ فکر کردم من باهات میام. نقشه تو چیه ها؟ تو نه ما. زود باش. آماده شد. بجام دیگه. این جزء نقشه نبود. خوبه؟ بزن برین. زود باش. موفق بشین. تو با ما نمیای؟ ترجیح میدم نیام. خودم هوا تو دارم بسر. کارشناسایی تیکه کاغذ ساده بود. 5 دقیقه کار با فتوشاپ لازم بود تا درست بشه و 2 دقیقه برای چاپ که هر کسی میتونست این کارو بکنه. کارت شناسایی. چی میگی رفیق؟ بیخیا. ایشون عضو اتحادیه دانمارک هم. اتحادیه دانمارک. یکی از سخنرانان مهمان. میدونی که دانمارکیا جلو میشینن، فهمیدی؟ اینجا به هک کردن خیلی بی ربطه ها. لپتاپ پخش باید به یه شبکه وای فای وصل باشه. دستتو میبوسه. کینگ مووی. فراموش نکن هدفت ناممکن باشه. لعنتی کدوم شبکه آخه؟ کدوم شبکه؟ به تازه وارد اعتماد ندارم. تو به هیچ که اعتماد نداری، حتی خودت. گوش کن، اونا دیگه از این کار خسته شدن. سرویس اطلاعاتی فدرال همه جا آدم داره، اونا بین ما هستن. ما این بچه رو داریم که 0 کیلومتره. حالا همینطوره. به نظر شما این مقدوره؟ شاید هم بتونیم از طریق حزب این کارو بکنیم. من نامرئیم. برای من نامرئیم. من
نامرئیم. عوضی ها ببینید چی کارتون میکنم. ما میخوایم به شما دوربین مداربسته جدیدمون رو معرفی کنیم. ممنونم. این شعله کوچکی است که روشن کننده چشم و دل آلمانی ها خواهد بود. تماشا کنید. این چه خبره؟ قطعش کن. این چه مزخرفیه؟ شورشو در آوردیم. این چه مسخره بازیه؟ بسته دیگه. این مسخره بازی چیه؟ قطعش کن. قطعش کن. اوه گولاخاشون دارن میان. لعنتی استفانسویی اصلا نیست. تو از دست کدوم خریه؟ نمیدونم. عباسی ها زود باشی سویچ. بیا بگیر اینجا. عوضی بیاد بیرون. یاد من زود باش. حساب بازا. روشن کن. زود باش. دارت جو روشن شو. یعنیشون بیرون باش. داشتی که حرکت کن. لعنتی. آها روشن شو. وای زیرش کجا در بیرین. وای این اولین کار گروهی ما با هم بود. تولد حرکتی بسیار بزرگ و من عضوی از اون بودم. از کجا بدونم چیزی که تو داری میگی واقعیت داره؟ 17-04-62-12-73. چی گفتی؟ این شماره بیمه نامه خودته، درست میگم؟ تو فرنچیش متولد شدی، تو آلمان درس خوندی، به عنوان شاگرد اول فارغ التحصیل شدی. به عنوان کارآگاه در اتحادیه جنایت سایبری اروپا در لاهه کار میکنی. 2 تا حساب بانکی داری، یکی تو بانک دنس و یکی تو هلند دایرکت. وقتی درس میخوندی یه مشکل بزرگ داشتی. از اون موقع بود که دیگه نمیتونی بچه دار شی، اونم به خاطر یه نوع بیماری در ناحیه رحمت. همکارت فکر میکنن تو آدم سردی هستی، ولی من تو رو یه آدم تنها میبینم. ما برای هک کردن احتیاج به این مکان داشتیم. خونه مادر بزرگم بهتر اینجا بود. اینجا منو یاد گذشته میندازه. یه اتاق کامپیوتر و اینجور چیزا. آره 1 میلیون بازدید. آره احتیاج به یه اسم داریم. باید یه برند بشیم. باید معروف بشیم. هر چیزی که توجه همراهش میاره زیان باره. باید از رادار اونا دور بمونیم. گوره بابای رادار. برند داشته باشیم که خیلی حال میده. مثل انانیموس، لیزا، مثل ماریس. شماها دیوونه شدین؟ مکس یه ایده داشت. وقتی مکس یه فکری داشت هیچی نمیتونست جلو دارش بشه. اینجا رو ببین. این دلغک کوچولو، خیک و چاق و توپالی. این دلغک کوچولو با کلاه گولاخی، یکی بلند و قوی، یکی کوچول موچولو. این بهترین کلکا رو میزنه. من دیگه این کارو باهاتون ادامه نمیدم. یه غافلگیری دیگه از شکلات. این نظر منه. باشه خیالی نیست. من تابع نظر جمعم. خیلی خب هر کی موافقه دست بالا. هنوز یه اسم احتیاج داریم. ببینم کلی چطوره؟ مثل حروف اول جمله دلغکا به تو میخندن، چون درباره خوشگذرونیه و ماسک هم داره. کلی با 4 تا رای تصویب شد. موافقای کلی. پاول
شد کلی. حرکت بعدی کلی خوش آمد کوچکی به دنیای اقتصاد بود. خیلی خب شروع کنید. بینندگان عزیز، بنابر گزارش‌های رسیده از گروه آماری بانک جی ام، شاخص‌های سهام اوراق مشارکت بانک ما در بازار بورس امروز به بالاترین حد خودش رسیده. صبر کنین، متاسفانه انگار داره سقوط میکنه و رسید به 0. این کار خیلی بهمون چسبید. هدف بعدیمون شرکت بزرگ داروسازی بود. بزن قدش. آره. مکس حق داشت. هرچه بیشتر جسور باشی موفق تر میشی. هر چیزی که دستمون بهش میرسید و حک میکردیم. ریتالین ما رو بیدار نگه می‌داشت. هیچ چیز و هیچ کس رو جدی نمیگرفت. واقعا کارشون درسته. سوالات زیادی مطرحه. آیا حملات سایبری اخیر سازماندهی شده کی پشت این ماسک پنهان میشه؟ آیا این عملیات کاری سازمان جناییه؟ یا گروهی از نوجوانهای عصیانگر و شورشی هن؟ هی ماری. بنیامین، سلام. چی کار داری میکنی؟ هیچی. تو چی؟ من دنبال مرد رنگین کمانیه. ماری میشه بیای؟ باید دست از قایم موشک بازی برداری. پنهانکاری بسه دیگه. پسر تو مایه آبروریزی، خاک بر سره. میدونی تو برای تو خیلی راحته. تو متفاوتی. مردم به حرفت گوش میدن. در واقع خیلی باحالی. آره حق با توه. نگاه کن و یاد بگیر. ماری سلام. راستش ما بنیامین اومده بودیم اینجا خرید که گفت تو رو دیده. اومدم معذرت خواهی کنم از طرف چون مثل شل زرد میدونی میشناسیش که. ببینم شماها امروز وقت دارین یه دوری با هم دیگه بزنیم این اطراف؟ مکس پیشرفت میکرد اما اون خیلی دمدمی مزاج بود. هفته سعی کرد که از اماریکس در مورد کلی واکنشی بگیره. از بزرگترین الگوش انتظار تحسین داشت. اگه میخواین از بازیکنان بزرگ باشین باید با عرضی باشین. کلی چطور؟ کلی چه خیلی؟ لعنتی ما هممون بیارزه‌ایم، بیخاصیتیم. اماریکس هیچ اهمیتی به ما نمیداد. یه شخص دیگه خارج از کشور بود. از اون موقع بود که اونم وارد بازی شد. الان هانن لیندبرگ رئیس بخش تفحص جنایات سایبری اروپا برای شما توضیح میده.
دیشب یه حمله سایبری به بانک مرکزی اروپا توی فرانکفورت صورت گرفته و ما فهمیدیم که دقیقاً همون هکرایی توی این کار دست دارن که پشت حمله به سرورهای ارتش هم هستن. اونا اسمشونو گذاشتن لعنتی اومدن. ما در حال جمع کردن اطلاعات بیشتری هستیم. فرندز عضوی از مافیای سایبری روسی است. طی سالهای اخیر هدفهای بین المللی زیادی رو هک کردن. گروه 4 تا اسم مستعار برای شناسایی داره. 3 تاش اینان: سکتت، توبات و کریپتون. آخری هنوز مشخص نیست. داده هایی که به دست آوردن تو به اصطلاح شبکه تاریک فروخته شده و توسط مافیای سایبری روسی استفاده شده. با توجه به تحقیقات ما به نظر میاد که حداقل یکی از اعضای فرندز از برلینه. کمیسیون ما به تحقیقات پلیس اروپا ملحق میشه. هیچکی به اندازه هانن لیندبرگ از فرندز و کارهای گذشتهشون خبر نداره. واقعیتی که شما 3 سال دنبال فرندز هستین، البته بدون موفقیت؟ بله. خب سوالی نیست؟ خوبه. هانه، فقط خواستم بگم خوشحالم دوباره میبینمت. امیدوارم با این مشکلی نداشته باشی. نه اصلا. خوشحالم که با تو کار میکنم. خوبه. یه چیز دیگه، این که ما با هم بودیم و هیچ کس نباید بدونه. مردم حرف در میارن، گیر اطلاعات میافتیم. وقتی که اون دنبال گرفتن فرندز بود، مکس سعی میکرد که از فکر امارکس بیرون بیاد. اومد. اره اینه. بیاین بریم یه دوری بزنیم. مکس و استفان یکی از اسباب بازی‌های پاول قرض گرفتن و به خط ارتباطی یه برنامه رادیویی نفوذ کردن. همه این خطا رو به جز یکی قطع کردن تا مکس بتونه بیاد و روی خط قرار بگیره. سلام، اسم من بنیامین انگله. جواب درست گزینه ب هست. اتمار هدسفیلد. دیوونه شدی؟ این چه ربطی به گروه کلی داره؟ دزدی یه پرشه چه پیام مسخره ای داره؟ اینجوری هم نیست. اندازه رنو مزخرف نیست. ابر قهرمانا نیاز به ابر اتومبیل داره. دقیقاً. بعدش هم که ندزدیدیمش، برنده شدیم. بفرما. فراموشش کن. Sorry, Mädels. Wir haben uns ein bisschen verspätet. Die Jungs sind wie Windows. Das dauert, bis sie hochfahren. Na komm, nicht so schön. Auf einen geilen Abend. Hä? Alcohol, drugs, overdrive, noise, neon lights, party people. Can you feel it? Rave is king.
Du kannst sein, wer du willst. Wenn du das gecheckt hast, dann steht dir die Welt offen. Wirklich alles erreicht hast zuerst, wenn du dich deiner ultimativen Challenge gestellt hast. Also kleiner Benjamin hier zum Beispiel. Der hat ein irres Potenzial. Aber er nutzt es nicht. Versteckt sich hinter anderen. Kriegt seinen Mund nicht auf. Wenn dir immer jemand ein Händchen halten muss, dann kommst du nicht weit. Die meisten Menschen gehen immer noch bis an ihre Grenzen. Aber das ist noch nicht genug. Max hatte recht. Ich musste endlich etwas ändern. مکس حق داشت. باید بالاخره یه چیزی رو عوض می‌کردم. بنیامین سلام. تو امتحان قبول شدم. عالیه. الان چه برنامه‌ای داری ها؟ میدونی چجوری موفق شدم؟ نه. عمدن سوالا رو غلط جواب دادم. خب چرا؟ یه حسی به هم میگفت که این امتحان رو قبول میشم. انگار همه درها تا ابد بسته نمیمونن. و من یکی از اون درها رو انتخاب کردم. پورشه رو از کجا آوردی؟ به عنوان کارمند نمونه انتخاب شد. یا شایدم من یه ابرقهرمانم و اینم ماشین یه ابرقهرمانه. آره شاید. خیلی خوب دیگه. به خودت ایمان داشته باش. تو باید مثل مکس باشی. دنبال چیزایی که رسیدن بهشون غیر ممکنه. بهتره که من برم. این گل به این پرشه میاد. احمق دیوونه. ببین که اینجاست. سوپرمن پیتزا فروش. دست از سر ماری بردار. هیچی عوض نشده. ردیفی؟ بهتره نپرسی. MRX پیام فرستاده. MRX حتی کوچکترین جزئیات رو هم تا اون لحظه در مورد کلیر جان انداخته بود. براتون هدیه دارم.
جلومون پرونده تحقیقات محرمانه جرایم رایانه‌ای رو داشتیم که اونا به پلیس جرایم رایانه‌ای اروپا فرستادن. بند مشخصی در مورد کلی وجود داشت. یک گروه بی خطر که با گروه‌های بزرگتر هیچ ارتباطی ندارند. هدف این بسته فقط یک چیز بود. میخواست فقط یه نکته رو برای ما روشن کنه. برای اون کلی چیزی بهتر از بچه‌های زرزره‌ای. آشغال! کاری به همه چیز یه سر میکنی، باید حمله کنی که رو دست همه بزنیم. ما میتونیم یه بانک بزرگ رو هک کنیم. بله، حتی پول یه شرکت مشهور و تو دینار آخرش. ما باید به یه چیزی که واقعا مهمه حمله کنیم، چیزی که بتونه ما رو به المپیوس برسونه. BND. چی؟ BND. سازمان جاسوسی فدرال. کلاس کاریش هم بالاست؟ سازمان جاسوسی آلمان. چرند نفوذ ناپذیره. هیچ سیستمی هم نیست. آره، غیر ممکن نیست. BND باید پیچیده ترین کاری باشه که ما تا الان انجامش دادیم. پیداش کردم. بریم. بفرما شکلات. با یه تومه درست حسابی؟ برو. هر ماهی رو میتونی بگیری. بدون اینکه بدون گردی به ما دسترسی داد. ولی با سیستم اونم ما هنوز نمیتونستیم به سرور اصلی دسترسی پیدا کنیم. با این وجود گردی برگ برنده ما بود. گردی مسئول آماده کردن کارت بود و همچنین مسئول توزیع کارت های ورود به BND. با آدرس تایید میشه یا با رمز؟ بزرگترین کلیشه تاریخ بود. احمقن دیگه. خیلی ها قبلا تلاش کرده بودن که BND رو هک کنن. با قایم شدن پشت میزت نمیتونی این کارو بکنی. آماده این. خودشه. 57 91 76 33.
بنیامین کجاست؟ من چه میدونم. کدوم گوری بودی؟ ما موفق شده بودیم. اون خود اولمپیوس بود. ما فقط ازش بالا نرفته بودیم. ما پرچممونمون بالا گذاشتیم. میدونستم که فردا کارمندای BND خفن ترین روز زندگیشونو میگذرونن. شب بهترین شب زندگی من. بری تنها بذار بیاییم داخل. مثل بچه ها رفتار نکن. بذار بیاییم داخل. تو هم مثل یه احمق رفتار نکن. بدون ما هیچی نیستی. هیچی. ولش کنین. بریم. هیچی. هیچ کس. بدون اینکه کسی بفهمه من اطلاعات محرمانه را از سرور BND دزدیدم. یه کادو براتون دارم. اول پرینتر رو از پروتکل مخابرات دستکاری کرد، بعدش فایروال امنیتی رو دور زد و اطلاعات رو دزدید. نکته جالبش اینجاست که سیستم غیرقابل هک ما در عرض 2 دقیقه و 23 ثانیه هک شد و رفت پی کارش. تو اینو میگی چون هیجان زده شدی. هر کسی این کارو کرده نابغه است. فایلای ضبط شده باید باشن. اونا همه ی ویدیوها رو پاک کردن ولی یه چیزایی مونده. اما هر چیزی یه پیامدی داره. هر چیزی نتیجه‌ای داره. این کنار جسدش بود. جسد تو جنگل پیدا شده. موریتس لاور. به کریپتون مشهوره. صبح بخیر. بریم بیرون. گم شین، زودتر گورتون رو گم کنین. برین از اینجا بیرون. زود باشین.
زود باش دیگه، برو گم شو بیرون. چه مرگت شده ها؟ به من نیاز داری؟ چی؟ به شما نیاز دارم آره؟ شاید شما به من نیاز داشته باشین ها؟ راه افتاده. میدونی چیه؟ شما هیچی نیستین. شما چیزی بیشتر از یه عده ریاکار عوضی نیستین. تمام کاری که شما میکنید اینه که از مردم سوء استفاده بکنید. بسه بابا بسه، بیخیال. خجالت بکشین. ساکت باشید. خفه. امروز صبح جنازه هکری با نام مستعار کریپتون پیدا شد. مرگ اون و هک سازمان جاسوسی آلمان هر دو در شب گذشته BND با مشکلی مواجه ساخته که ممکنه بزرگترین و جبران ناپذیرترین فاجعه تاریخ باشه. نزدیک جسد اطلاعات دزدیده شده از BND پیدا شده. طبق گزارشات واصله از مأمورین تفحص پلیس جنایی، لیست محرمانه مأمورین سازمان که در کنار جسد پیدا شده اثبات میکنه کریپتون برای BND کار میکرد. ظاهرا کریپتون عضو گروه هک فرندزه که BND بهش پول داده تا در مورد هکرها اطلاعات جمع کنه. در حال حاضر اینطور به نظر میرسه که گروه کلی مسئول هک BND میباشند. تو تنها کسی بودی که تو اتاق سرور بود. چی کار کردی اونجا؟ ما که گفتیم به چی دست میزنیم هیچی رو بر نمیداریم، فقط پرینتر رو روشن میکنیم. نکنه اطلاعاتی جا گذاشتی؟ من یه پارتیشن مخفی توی سرور BND پیدا کردم که رمزشو باز کردم و بعدش چیزی مثل لیست کارمندان اونجا دانلود کردم. دقیقا نمیدونم ولی فرستادمش واسه MRX. عقلت از دست دادی بسر. میخواستم به اون ثابتش کنم، میخواستم به شما ثابت کنم. شما فکر میکنید که من هیچی نیستم. بعضی اوقات ما عکسی رو که از کسی گرفتیم محکم نگه میداریم. مثل این بود که دیگه نمیتونستم خودم رو بشناسم. همه میدونم که چی میخوام. ما باید حساب کریپتون رو برسیم. ناگهان معلوم شد که MRX اطلاعات دزدیده شده را به مافیای سایبری روسیه فرو داده. فرند صاحب MRX. وقتی ما فهمیدیم کریپتون برای BND کار میکنه کنار گذاشتیمش پسر. الان همه فکر میکنن که کار ماست. مسئول این افتضاح تویی. آره. محصول اتریش. کریپتون با دولت همکاری میکرد. واسه همین حذفش کردن. خب این چه ربطی به کلی داره؟ نظری ندارم. ممکنه شکست بخوریم. هوگ به من زنگ زد. میخواست که یه ارزیابی بکنم در مورد تو و کارت. نمیدونستم کارت پیش نمیره. چرا به من چیزی نگفتی؟ بر طبق گزارشات واصله پلیس شدیداً به دنبال گروه‌های هک کننده اتفاقات اخیر است و در این خصوص عده‌ای بازداشت و جمعی نیز تحت تعقیب هستند. پلیس هنوز ما را در جزئیات این عملیات قرار نداده است. به زودی اخبار جدید به سمع و نظر شما خواهد رسید. تو این واسه کجا داری میری؟ یکم تفریح بکنم دیگه، این قضیه حال نمیده. کریپتون مرده، مکس مرده و ما به خاطر این فاجعه بدجوری داریم سرزنش میشیم. بنیامین میتونه خودشو تسلیم پلیس کنه. نه. به اونا بگه چطوری تنها این کلی لعنتی رو ساخته. میخوای ما رم قربانی کن؟ شما همیشه میخواستین که فرار کنید، درسته؟ واسه مهم نیست چه غلطی میکنی، من دیگه نیستم. استفان صبر کن، اینا تقصیر منه. من باید MRX رو پیدا کنم. خب بعدش چی؟ در مورد ما نیست، در مورد MRX فرندز هدف اون است. حق با بنیامین. فرار این مشکل رو حل نمیکنه. ردای زیادی اونجا مونده. مسئله فقط زمانه تا وقتی که گیرمون بندازن. ما MRX و فرندز رو بهشون تحویل میدیم و دوباره نامرئی میشیم. دقیقاً. وقتی گفتم ما منظورم تو نبودی. ردش کن بره. وای خدای من، چی به سرت من اومده؟ حالم خوبه. بگو ببینم چی میخوای. دیشب یهو غیبت زد. آخه من فکر کردم که نمیدونم. اومد اینجا دنبال مکس؟ مکس؟ نه. الان بهتره که از اینجا بری. مگه اونجا داری بمب میسازی؟ چیز دیگه ای میخوای بگی؟
چه مرگته؟ عجیب غریب شدی. دقیقاً این چیزی که داری میبینی درست میبینی. من یه آدم عجیب و غریبم. میدونی چه؟ کاش هیچ وقت باهات آشنا نمیشدم. باید ماریکس رو پیدا میکردیم. من تومه بودم. اخیراً خیلی مشکوک شده بودیم و فقط از شبکه‌های عمومی استفاده میکردیم. خیلی خوب دیگه شروع کن. شما اینجایین. زود باشین بیاین یه خبراییه. اینجا 2 تا اجازه ورودی میخوایم. صبر کنید. تلاش کرد که با ام‌آریکس تماس بگیره. آدرس آیپیش واقعی نیست. از 100 تا سرور استفاده میکنه که همشون توی اروپا هستن. هر 3 ثانیه جاشو عوض میکنه. فکر کنم یه چیزایی فهمیدم. سروری که بیشتر از اون داره استفاده میکنه آیپیش اینه. میتونم آدرسشو پیدا کنم. اون تو برلینه. خوبه. هر چقدر میتونی اطلاعات جمع کن کاتیا. دسترسی کانال خصوصیشو بهم دادی. منتظر چی هستی؟ زیاد وقت نداریم. بیشتر گاز بده. کی هستی؟ تو کی هستی؟ تو با فرنز کار میکنی؟ ما میخوایم جزوی از فرنز باشیم. تو بیندی کارت خوب بود. بذار ببینم بازم میتونی انجامش بدی. وقتمون باید بریم. تقریبا پیداش کردم. خشک شانس. چه خبر شده؟ راهو باز کنین. به دنیای زیک زمینی خوش اومدی. جاندش بزنن. اونها اینجا. گرفتیش؟ بیاین بریم بیرون. اومدم. خیلی خب پایین میبینم تو. هیچی. انگار آب شده رفته تو زمین. بیا. اومدش بزن بریم. معلق شدم. قراره یکی از مرکز بیاد جامو بگیره. متاسفم.
اماریکس در مورد چی میخواد صحبت کنه؟ میخواست تروجان به سیستم یوروپول بفرستیم. اگه کسی به یوروپول دسترسی داشته باشه میتونه تحقیقات رو دنبال کنه و دستکاریش کنه. نقشه شما چی بود؟ میخواستیم بدونیم اماریکس کیه. هویت اون در ازای آزادی ما. میخواستیم ثابت کنیم که اون در قتل کریپتون دست داشته و از لیست تحت تعقیب درجه 1 ناپدید بشیم. ما فقط میخواستیم که نامرئی بشیم. همین. برای دسترسی داشتن به کامپیوتر اماریکس ما باید به تمام وسایل مورد نیاز دسترسی پیدا می‌کردیم. استفان به برنامه‌اش میگفت اسب حامله. اون یه ویروس توی ویروس دیگه بود و بعد وقتی اماریکس به سرور یوروپول وصل میشه از حفره‌ای که ما ایجاد کرده بودیم استفاده می‌کرد و ما میتونستیم به کامپیوترش دسترسی پیدا کنیم و مشخص میشد که اماریکس کیه. ولی قبل از اون باید همه شواهد رو از بین می‌بردیم. میخوام معذرت خواهی کنم بابت دختر چشمابی. ماری را میگم. تو میدونستی که اون همیشه چقدر برای من مهم بوده ولی ذره اهمیت ندادی. لعنتی. چی میتونم بگم؟ من یه عوضیم. باز خوبه که خودت هم میدونی. من یه آدم دروام. هیچ وقت نتونستم کاری که تو میتونی انجام بدم. فقط یه بچه اسکریپت نویسم. کاری بیشتر از کپی پیست بلد نیستم. حتی بلد نیستم برنامه بنویسم. یکی رو دیگه نمیدونستم. از این خوشتون میاد؟ پرنده ها گشق. دارن میرسن. بیا. تو راه هاک بودیم به سمت یوروپول. مجبور بودیم وارد دهان شیر بشیم ولی مسیر سخت و طولانی در پیش بود. چندین روش امتحان کردیم بدون هیچ موفقیت. از روش قدیمیمون هم استفاده کردیم. ساختن سایت تقلبی. حتی تلاش کردیم که از کانالاشون عبور بکنیم. لعنت. تنها راه ورود همینه. شانس ما رو. چیکار میکنی؟ میخزانتی. خب درش بیا. ما باید قبول میکردیم که وارد شدن به یوروپول غیر ممکنه. چیه؟ به چه نگاه میکنین؟ این جریان تقصیر من بود. من همه رو تو این هچل انداختم و این من هم که باید خودمون از این وضعیت خارج کنم. انسان در حالت عادی زود باور و اعتماد پذیره. مهندسی اجتماع. زود باش، به خودت ایمان داشته باش. عذر میخوام، ببخشید واقعا. من با بچهای مدرسه اومده بودم. میشه اجازه بدین که برم داخل؟ یه لحظه غافل شدم و خلاصه کیفم اون تو جا گذاشتم. ببخشید واقعا. برو فردا بیا پسر. الان دیر وقته.
آخه میدونید مشکل سر پدر منه. من قبلا هم کیفمو گم کرده بودم. اگه بفهمه که من گمش کردم واقعا خیلی عصبانی میشه دیگه. پدرمو در میاره. متاسفم نمیتونم اجازه بدم. خواهش میکنم. کاش میشد یه خورده وضعیت منو درک میکردین واقعا. متاسفم. این بچه ها چه کنیم؟ پسر بیا. دو دقیقه. کجا موند؟ پیداش کردم. با اون باکس میتونستم به شبکه دسترسی داشته باشم و بعد به دومین مورد میرسیدیم که در موازات اولی بود. بهش میگفتن شیطان دوم. اگه یه نفر از یکی از ادارات به اون شبکه وصل میشد میتونستم به لپتاپش دسترسی پیدا کنم و بعد از اونم به سرور. اماریکس به ما دسترسی به یک کانال سیاه اینترنتی رو داد، جایی که ما تونستیم دستورالعمل رو پیدا کنیم. من فقط به اماریکس تروجان دستکاری شده رو میدادم و به محض اینکه به سرور یوروپول وصل میشد ماسکش بالاخره از صورتش میافتاد. فرنز اما اماریکس به ما رو دست داد. لعنتی. نباید از کلید استفاده می کردی. باید از تغییر دهنده IP استفاده می کردی. حالا ما می دونیم تو کی هستی و محلت کجاست. بیا باید برگردیم. اماریکس بازی رو برده بود و این من بودم که همه چیز از دست داده بودم.
مکس، پول و استفان هر سه تاشون مرده بودن. میخوام دوباره بنجامین بشم. من میخوام دوباره نامری بشم. ماتسی، هانه هستم. به محض اینکه بیدار شدی به من زنگ بزن. باید بیای اینجا فوراً. انگار بالاخره تنها شدیم. اومدی یاره؟ آره اومدم. اسکار گفت یکی سرور دانشگاهو چند ماه پیش هک کرده. میخواسته سوالای آزمون کارشناسی رو بدزده که انگار گرفتنش. یه بار گفتی که باید بفهمی که کی هستی و فرصت‌های زیادی اون بیرون هست. اما تو میتونی هر کسی که میخوای باشی. تو میتونی هر چیزی که میخوای باشی. میفهمی چی میگم؟ من که رئیس فدراسیون. آدم عجیب غریبی هستی. با من میای؟ انگار واقعا دیوونه‌ای. کجا؟ هر جا که تو بخوای. کوپنهاگ. تو میتونی هر جا بری. چرا کوپنهاگ؟ چرا که نه؟ آره چرا که نه. دیگه چی در مورد من میدونی؟ میدونی که معلق شدم؟ بازم دلت میخواد نامرئی بشی؟ اما فرنس میدونه که تو کی هستی. تو یه هویت جدید میخوای. تو میخوای تحت قانون حمایت از شاهدین باشی. این همون چیزیه که همیشه میخواستی. برای این من به تو ماریکس و فرنزو میدم. مگه نمیخوایشون؟ البته به این سادگی نیست. راست میگی. بخش جنایی پلیس فدرال موفق میشه. سیاستمدارا و رسانه‌ها کیف میکنن. تو هم سمتتو به دست میاری. خب فرض کنیم که من موافقم. چطوری ماریکسو میخوای بگیری؟ با یه حقوق استثنایی. یه سری شکاف بزرگی یه سیاه‌چاله تو داستانش داره. اون هیچی نیست. هیچ کس. اون فقط یه بچه است که با آتیش بازی کرده و سوخته. ولی میتونه ما رو به اماریکس برسونه. اون وقت میتونیم فرنزم گیر بیاریم. هانه تو معلق شدی. تعهد قانون حمایت از شاهدین باید تموم بشه. برای همین بهت نیاز دارم. این حقه جادویی چطوری عمل میکنه؟ ما باید به نقطه ضعف اصلی اماریکس حمله کنیم. به غرورش. اون اینجاست. اماریکسی خائنه. اون هویت ها رو میفروشه. اماریکس خائنه. اون برای دولت کار میکنه. اماریکس کریپتونو کشته. واقعا باورم نمیشه. عوضی میدونستم. آدم فروش. اون جزئی از فرنزه. چه عوضیه؟ من هویت ها رو میفروشم.
اینجا چه خبره؟ این چه کوفتیه؟ من با پلیس همکاری میکنم. این در کوفتی رو باز کن. لعنت به تو. اون ماریکس نیست. میخوایی با کی باشی؟ من ماریکسم. در رو باز کن. فکر کردین من یکی از شما؟ گوره باباتون. تو کی هستی؟ تو کدوم عوضی هستی؟ اون ماریکس نیست. من ماریکسم. هیچ وقت برای دولت کار نکردم. چه خواهی هستی؟ تو کدوم عوضی هستی؟ کی هستی لعنتی؟ الان میدونم کی هستی. تو نباید از اون استفاده میکردی. بعد از تغییر دهنده IP استفاده میکردی. خودت به من یاد دادی. بجنبید، زود باشید. الان بی حساب شدیم. گرفتیمش. هویتش معلوم شد؟ شون دانن 19 سالشه. اهل نیویورکه. تو این قضیه آخرین نفری هستی که از نتیجه سود میبره. هدیه ای از طرف سوپرمن. خیلی خوب، چند ساعت دیگه آزاد میشی با یه اسم جدید توی شهر جدید. یه سری شکاف به بزرگی یه سیاهچاله تو داستانش داره. Frau Sturm? Ja. خانه لیندبرگ، کاراگاه. میخوام ازت چند تا سوال بپرسم. باشه. این آدمو میشناسی؟ نه. اسمش بنیامین انگله. میگفت با هم توی کلاس بودیم. بنیامین انگل. الان یادم اومد. پسر عجیب غریبی بود. تازگی بنیامینو دیدی؟ نه. عذر میخوام، این سواله برای چیه؟ بنیامین تحت نظر پلیس مرکزی آلمانه. اون ادعا کرد که در این چند ماه اخیر شما با هم ملاقات داشتی. ما ملاقات داشتیم؟ اون واقعا دیوونه است. هیچ وقت دوست ندارم با همچین آدمایی رفاقت داشته باشم. ممنون به خاطر وقتی که گذاشتین. در واقع موضوع انگله، یا بهتر بگم فرشته تو. بنیامین؟ میشناسیش؟ از وقتی بچه بود خانواده‌اش میومدن پیش من. چی در موردش میتونی به هم بگی؟ اجتماعی نیست، منزویه. تو زندگیش خبر خاصی نیست. شنیدم مادرش خودکشی کرده. میشه گفت بنیامین تو شرایط خیلی خاصی بزرگ شده. مادرش مشکل هویتی داشت. شیزوفرن بود؟ اختلال چند شخصیتی.
اختلال چند شخصیتی داشت و فکر میکرد که همه اون شخصیت خودشن. داروها داشتن بهش فشار می آوردن. آخرش هم نتونست دووم بیاره. میتونه موروثی باشه؟ احتمال داره. عاملش دقیقاً چیه؟ میتونه به خاطر اختلاط با مواد دیگه باشه. حتی بعضی از داروها میتونن نشانه های بیماری رو قوی تر بکنن. عوامل دیگه ای هم هست. ریتالین؟ ریتالین یکیشونه. این سوال واسه چیه؟ حال بنیامین خوبه؟ نتایج آزمایش اینجاست. بذار حدس بزنم. پوکه ها مال جنگ جهانی دومن. آره. این زخمو کجا خوردی؟ چی بهت آسیب رسوند؟ چرا سویچ ماشین دست تو بود؟ قرار بود استفان ماشینو برونه. در مورد پاول به من چی گفتی؟ در مورد مادرش چی؟ وقتی پاول بچه بود مادرش مرد. اینا شخصیتای توه. همه اونا تو هستی. نه، اونا مردن. هیچ مرده ای نیست. هیچ شواهدی تو هتل های کوفتی وجود نداره. دوباره مرور میکنیم تو اتاق هتل چی دیدی؟ نمیفهمم راجع به چی داری صحبت میکنی. چیزی وجود نداره. تو خودت اونا رو تو تخیلاتت ساختی. تمام گروه کلی خودتی. تو خود ماکسی. چه؟ فکر میکردی من اینجا زندگی میکنم؟ تو استفانی. خسته نباشی، عضو اتحادیه دانمارک هستم. پاولم خودتی. توی همه اون کارا فقط خودت بودی. تنها. از معبد من خوشت میاد؟ حتی نصف این آدم ها رو هم نمیشناسن. مزخرفه. ما یه اسم میخوایم. ما باید یه برند بشیم. باید مشهور بشیم. تو دید بودن خیلی خطرناکه. باید خارج از رادار بمونیم. گور بابای رادار. برند محشره. یه اسمی مثل انانیموس یا مثلا اماریس. میخ لعنتی. همینه. من مثل مامانم نیستم. من میدونم کی هستم. این به معنی اینه که توافق ما در رابطه با قانون حفاظت از شهود از بین میره. نه تو به من گفتی که تحت حمایت قانون محافظت از شهود هستم. قول دادی. این چیزی که دقیقاً تو گفتی. واقعا متاسفم. اونا کریپتون رو کشتن. من به اماریکس خیانت کردم. پیدا میکنن. میفهمی؟ ما توافق کردیم. من تحت قانون حمایت از شاهدین بودم. این چیزی که تو قولش دادی. متاسفانه تو بیماری. من مثل مامانم نیستم. هرگز مریض نیستم. منو ببخش. پرنس منو میکشه همونطوری که کریپتون رو کشت. من میخوام تحت قانون حمایت از شاهدین باشم. تو به من قول دادی. تبریک میگم. همکاری بین یوروپول و BKA از اول بر اساس ترکیبی از کارایی، متخصصین حرفه‌ای و اطمینان بود و البته تحت مسئولیت هانه لیندبرگ، یک مبارزه استثنایی در برابر مافیای سایبری. اینترنت یه سیاهچاله قانونی نیست.
اما هرچه هست دیگه درهاش نامرئی نیستن. بنیامین، ازشون خواستم که تو رو به دادگاه بیارن. خب حال مامانت چطوره؟ باشه پسرا. شرمندم که حرکت کردم. کارم منصفانه نبود. قانون حمایت از شاهدین فقط در حد حرف همین. 5 دقیقه وقت داری. بهشون چی میگی؟ برای رفتن به دادگاه آمادت میکنیم. دوباره اخراجت نکنن. اونا اماریکس رو میخوان، فرندز رو میخوان. تو براشون بیارزشی، براشون نامری هستی. به هم قول بده که دیگه توی کار حک نباشی. قول میدم بهت، بدون هیچ کلکی. صبر کن، فقط یه مورد دیگه. کلکشو یدم میدی؟ اگه بدونی چطوری کار میکنه دیگه گورشو نمیخوری. هر کسی چیزی رو میبینه که میخواد ببینه. مراقب خودت باش. پس گول خورد. بهترین حقه مهندسی اجتماعی دنیا. حتی یوروپول هم نمیدونه تو کی هستی. چه اسمی انتخاب کردی؟ بدون اسم. قبوله. پس من کی هستم؟ من بنیامینم. من یه هکرم و این داستان زندگی منه. هک کردن دقیقاً مثل شعبده بازیه. با هر دوشون میشه دیگران رو فریب داد. کجا بودی؟ کامپیوترم دست اون است.
میدونن کیم، باید از اینجا خارج آخه چطوری؟ خب تو یوروپول بودم. چطوری وارد اونجا شدی؟ خودمو به جای یکی از دانش آموزای گروه جا زدم. حالا اینش مهم نیست. عملیات شکست خورده. اونا همه اطلاعات و جزئیات شخصی مربوط به منو دارن. همه چی رو میفهمین. ما باید فوراً از اینجا بریم. خیلی خوب. بجنبین دیگه، منتظر چی هستین؟ تو حالا یکی از مایی. اینجا ولت نمی کنیم. تکلیفمون چیه؟ هیچ سیستمی نفوذناپذیر نیست. اینجاست. گوش کنین. بیماران روانی تحت قانون حفاظت از شاهدین قرار نمیگیرن. یه بار دیگه سعی کن تمام جزئیاتشو مرور کنی. اون وقته که میتونی کاملا به خودت باور داشته باشی. البته اگر حس نکنی ازت سوء استفاده میشه. تو میتونی رفیق. فقط این مونده. آماده ای؟ لعنت! هممون نامرئی هستیم. اگه اون چک کرده باشه چی؟ نگران نباش. چک کرده. همون هر چیزی که میخواد داره. بدون هیچ کلکی.